با کی بود؟ نزدین که معلوم علامت مثلا باباته که اصلا حرف قشنگی همون جوری که همون گرفتی ها اون برای نگاه کن دیگه اون برای خب داری یتیم بمونید گوشه کو من دوتا بود من یه شیشته بود علی اون برای نگاه کن
باشه قشنگ. آره. یکی رو بکشم. آره بیایید.